سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه ششم از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره که فوق العاده باعث دلگرمی و خوشحالی منه. برو بریم. این جلسه بچه ها در واقع در مورد سیو کردن پروژه قرار صحبت بکنیم و ببینیم مثلا پروژه‌مون رو چجوری میتونیم سیو بکنیم. من اینجا یه بلنک خیلی ساده باز میکنم از خود آنریل که راحت‌تر و خیلی ساده‌تر بتونم بهتون بگم چجوری میشه سیوش کرد. در واقع پروژه رو سیو کرد و پیش بردش. بریم بچه‌ها تو آنریل انجین. خب مثل نرم افزار دیگه نیست سیو کردنمون و یکم فرق میکنه و باید حالا از روش‌های مختلف و که امروز بهتون میگم که چجوری میشه سیو کرد و بهتر مدیریت کرد پروژه رو. مثلا این دفعه میبینید پروژه رو کار کردید، مثلا یه نفر میاد کنترل اس میزنه تمام میشه، فکر میکنه فردا بیا باز کنه اون پروژه هست، میبینه پروژه نیستش و هر چی کار کرده بود در واقع خراب شده و دوباره باید کار بکنه. پس این جلسه رو نگاه بکنید و در واقع یادداشت بکنید، تمرین بکنید که دیگه تو ذهنتون باشه و به این مشکلاتی که من قبلا خوردم نخورید. چون من اوایل که کار میکردم مثلا کنترل اس میزدم میبستم پروژه رو، میومدم میدیدم پروژه نیست، دوباره همون پروژه دوباره کار میکردم و دیگه هی رفتیم جلوتر، ویدیو آموزشی از یوتیوب دیدیم و جاهای دیگه دیدیم آقا سیو کردن اصلا جوری دیگه است. بریم بچه‌ها تو پروژه در واقع توی آنریل انجین ما یه پروژه باز میکنیم. خب میبینید الان یه پروژه، یه در واقع فایل باز کردیم. ما توی این فایل میتونیم قسمت‌های مختلف داشته باشیم، یعنی لول‌های مختلف داشته باشیم. مثلا اینجا الان اینجا قسمت فیلتر داره. اولش بچه حتما این اگه به این صورت آنریل انجینتون بذارید روی این به این صورت اینجوری باشه، کلاسیکش بذارید. بریم بچه‌ها ما اینجا یه گزینه فیلتر داریم، لول، که پروژه ما توی این لول سیو میشه. نگاه کنید لول. حالا اینجا میتونید فیلترهای مختلف رو بذارید، مثلا تکسچر یا مثلا چیزای دیگه. میبینید تکسچراتون میاره، اینجا فقط تکسچر میاره، اینجا فقط لول. میتونید روشن خاموش بکنید و خیلی عالیه. این حالت لایه بندی میکنه، خیلی جالبه. بریم بچه‌ها ما اینجا الان 5 تا لول داریم. خب روی یه پروژه است، یعنی یه دونه فایل ما باز کردیم. این لول‌ها چیه؟ اینا هر کدوم یه پروژه جداست، یعنی یه فایله و مثلا 5 تا پروژه است. خب من اینو باز میکنم، بخش حالا نوره، ببینید یه پروژه اینجاست و هیچ ربطی هم به این پروژه که اینجاها داریم نداره. خب و یه پروژه دیگه هم اینجا داریم، ببینید به این صورت، و یه پروژه دیگه هم اینجا داریم. خب این اصلا چیه؟ چرا باید تو کار همچین چیزی داشته باشیم؟ مثلا این فکر کنم یکم سنگین‌تره و یکم دیرتر باز میشه. بریم بچه‌ها اینم خب یه پروژه دیگه است. خب که حالا متریال چیزای دیگه ای به ما نشون میده. اینا چه کمکی میتونن به ما بکنن؟ اینا که اینجا داریم اصلا چرا اینا باید باشن؟ بریم بچه‌ها ما تو کل این فایل‌ها یه دونه فایل مین داریم، مین اسمش، خب که پروژه اصلیمون اینجاست. خب اینا در واقع یه جور پروژه های، در واقع پروژه که نه، لول های کمکی یا لول هایی هستن که در واقع میتونیم یه کارهای خاصی توش انجام بدیم که اینجا ما دوست نداریم باشه، یا بخوایم مثلا پروژه‌مون رو سبک بکنیم. حالا بذار یه مثال دیگه ای بزنم. مثلا به عنوان مثال ما یه پروژه ویلا داریم، مثلا توی این پروژه مین اینجا. خب من اینجا پروژه ویلا رو گذاشتم، خب یه نمای خارجی داره اینجا گذاشتم. حالا میخوام مبلمان اضافه بکنم بهش. خب اگه میخوام پروژم سبک بشه، مبلمان چجوری اضافه میکنم؟ مثلا میام توی این لول اضافه میکنم، مبلمان رو اینجوری اضافه میکنم داخل کار. خب و میام دوباره داخل این پروژم. توی این پروژه فقط حجممه. خب توی این لول من، این لولی که فرعیه، مبلمان منه، اینو اد میکنم به این و مبلمان میاد اینجا و میتونم راحت در واقع لایه بندی بکنم که لایه بندی هم امروز بهتون میگم که
راحت میتونید لایه بندی بکنید لولاتون رو و هی خاموش هم بکنید، مثلا مبلمان بره بیاد. و این فوق العاده کمک میکنه که برای حالا کسایی که سیستم ضعیفی دارن، حالا اونایی که سیستم قوی دارن حتما باید از این استفاده بکنن، چون یه دسته‌بندی و تمیزی خاصی تو کار احساس میشه و اون حالت حرفه‌ای بودن شما نشون میده. اینا در واقع کارشون همینه و میتونید داخل کار اینو داشته باشید. حالا من نمیخوام حالا رو اینا به شما بگم. حالا مثلا اینو من پاک میکنم، اینم پاک میکنم، اینا رو همه رو پاک میکنم، فقط یه پروژه مین میذارم بمونه، یعنی این فقط این بمونه. خب ببینید بچه‌ها صدای منم هر جلسه خروسی میشه. من میام این دوربینا رو پاک کنم که اول زیاد بذاریم باشه، این برم این و اینم لازم ندارم، اینم لازم ندارم. خب من اینجا میخوام خیلی ساده بهتون توضیح بدم اینو، نمیخوام مثلا یه پروژه ویلا بیارم در واقع آدم گیج بشه. من توی 4 گوشه اینم خاموش کنم، اینا که همه رو یاد گرفتید. توی 4 گوشه این 4 تا اینجی مکعب میذارم. خب فکر کن این پروژه منه، خب توی این لوله، درسته؟ حالا میخوام به عنوان مثال وسط اینا هر کدوم یه گویی بذارم. خب چی کار میکنم؟ میام اینجا روش کلیک راست میکنم، لول در واقع درست میکنم. بچه‌ها ببینید اینجا ما میتونیم گویی بذاریم، مثلا نمیگم اینجا نمیشه اینجا گویی گذاشت، خب میتونید بذارید اینجا، ولی میخوام این لول بندی و نحوه سیو کردن رو بهتون بگم، خب که اون لایه بندی در واقع مشخص باشه. شما فکر کنید که این مثلا به عنوان مثال حجم شماست. خب میخواد یه دونه چیزم بذارم روش که مثلا اینو مثلا بذارم رو این، اسکیلش هم اینجوری. حالا وسط میتونین کوچیک بشه. فقط میخوام مفهومش برای شما ساده تر باشه. اینم همینجوری متریال بهش میرم. فکر کنید این پروژه شماست. خب حالا میمی لول رو روشن میکنم، اینو برگردم عقب. البته اینجا باز حالا یه سری لول به ما نشون میده ها، ولی حالا من لول دیگر حالا اگه حالا باز داخل پروژهتون دیدید کلا پاک بکنید، همین یه دونه بذارید باشه. منم میخوام اینجای پروژه‌ام مثلا به عنوان مثلا گویی بذارم، فکر کنید مثلا مبلمانه. میام اینجا کلیک راست میکنم. بچه‌ها اگر کلیک راست کردید جواب ندادش، روی این کانتنت کلیک بکنید یا مثلا اینو خاموش بکنید، اینجا درست بکنید اینجوری. میام اینجا یه لول درست میکنم. لولش اسمش چی میذارم؟ مثلا میذارم مثلا M1. خب اینترش میکنم. بریم بچه‌ها این ستاره رو وقتی که داخل کارتون دیدید، من اینو روشن کنم نکنید، این ستاره رو وقتی که داخل کارتون دیدید یعنی سیو نشده. خب من الان این پروژه رو میخوام سیوش بکنم. چی کار میکنیم؟ میایم اینجا سیو آل رو بزنیم، این دو تا ستاره میره. یعنی چی؟ یعنی پروژه‌مون سیو شده. حالا میایم روی این میزنیم، یه صفحه سیاه برام آورد. حالا من میزنم روی آن لیت یا همون اینجا هم میتونیم باشه. حالا اینجا من چند تا گویی میذارم اینجوری روی آن لیت میذارم که معلوم بشه. ببین یه جا حالا پروژه میذارم که این در واقع 0 پروژه باشه. حالا مثلا اینجا میذارم. خب حالا میخوام برم داخل این پروژه. ما کنیم اینو وقتی روش کلیک میکنم هنوز سیو نکردم، میگه آقا این لول تو میخوای سیو کنی، میگم سیوش کن، میاد اینجا. خب الان این گویه ما اینجا نیومد. ببین الان اینجا برای ما این گویه ما اینجا نیومد. چیکار بکنیم؟ این بیاد اینجا که اینجا حالا بتونیم تنظیمش بکنیم. یعنی این لول رو بیاریم داخل این.
میایم اینجا کلید در واقع این تولبار ویندو رو میزنیم. اینجا نمیشه لولز نوشته. اینو میگیریم مثلا میذاریم حالا یه جای پروژه، هر جایی که دوست دارید. حالا من میذارم این قسمت بالا. خب و اینجا میایم لول رو میزنیم، اد اگزیستینگ رو میزنیم و ببین M1 برای ما میاد اینجا من اینو اضافهش میکنم. خب برای ما این اومد اینجا. حالا ببینیم کجا رفت اصلا. مثلا این پروژه M1 ما بریم بچه‌ها رفته زیر اینجاست. نگاه من اینو میگیرم. نگاه اینجا الان هیچ ستاره ای نیست. نکن به محض که اینو میارم بالا، حالا اینجا ستاره اضافه نشد، اینجا اضافه شد. نگاه سیو اینجاست. میگه آقا دوتا پروژه تو باید سیوش بکنی. من میام اینجا اینو میذارم اینجا. حالا از این من کپی میگیرم، یه دونه میذارم اینجا، یه دونه میذارم اینجا و یه دونه میذارم اینجا. خب حالا الان من میخوام پروژه‌مو در واقع سیو بکنم. اگه سیو آل رو بزنم همش سیو میشه. تو هر چی لول داریم برای ما سیو میشه. و سیو آل رو میزنم اینجوری. نکن این دوتا رفتش و میام داخل این پروژه. میذارم آل لیست. نکنید این 4 تا هم برای ما اومد اینجا. یعنی ما اونجا در واقع کارمون انجام دادیم، اینجا هم در واقع اعمال شد. درسته؟ حالا بریم بچه، حالا توی این پروژه اینجایی که الان ما هستیم، به عنوان مثال دوباره برگردم حالت قبل به این صورت. نکنید این لول بندی شد. نکنید اینو خاموش روشن بکنم میره میاد. حالا دوباره یه لول بندی هم میتونم بکنم. نکنید یه لول مثلا میذارم M2، اینو سیو میکنم. مثلا تو اینجا چیکار میکنم؟ اینجا مثلا از اینا میذارم، یه دونه اینا میذارم و میام داخل این پروژه میگم سیوش کن، میاد اینجا. حالا اینجا دوباره add existing M2 ایناش میاد اینجا، میارمش بالا، اسکیلش میکنم، اینجوری میشه. پس بچه ها تا الان نتیجه که گرفتیم اینه که پروژه‌مونو همیشه سیو آل بزنیم. ببینید هم سیو آل اینجا داریم هم اینجا داریم. من اینم بزنم سیو میشه. حالا اینجا هم بزنید سیو میشه. خب حالا این سیو کارنت لول چیه؟ این چه کاری برای ما انجام میده؟ خب الان من دوباره برمیگردم روی این M2. نگاه اینهاش اینجا سلام برای ما. من دوباره میگردم تو مین، اینم میذارم روی این با که بهتر برای ما معلوم بشه. بریم بچه ها، الان من میام یه دونه از این در واقع یه دونه از اینو کپی میکنم میارم اینجا. خب اینجا رو نکته داره. الان لول من، این کانت لول من رو چیه؟ روی مینه، یعنی پروژه اصلیم. من اینو میذارم روی M2. بچه اگه این قسمت برای شما نبودش خیلی راحت، مثلا شاید خیلی تو اینجا بتونید تنظیم بکنید. خیلی راحت میتونید بیاید اینجا از این قسمت بذارید make current، برای شما میاد اینجا. نکنید خیلی راحت برای شما تنظیم میشه. اگر این نبود، اگر بود که خیلی راحت اینجا میتونید تغییرش بدید. این M2 بود دیگه. نکنید این current level اینه ها، اینه. خب الان من M2 گذاشتم، میگه current level، میگه آقا سیو کن اینو برای من توی current level سیو کن، یعنی current level منو فقط سیو کن. الان من سیوش کردم، میام داخل M2 اینو don't میزنم. من دوباره اینو میزنم. نکنید اینو من برمیدارم کپی میکنم اینجا. خب لول من روی M2 save current level، اینو سیوش میکنم، میام داخل لول 2 اینجا رو حالا ببینید
این دوتا کپی شد اینجا، درسته؟ ما اصلا با هیچ کاری نداریم. دوباره هم میگیم تو مین. حالا از این من دوباره کپی میکنم، با آلت کپی میکنم اینجا و دوباره از این من اینو کپی میکنم اینجا. خب و لولمو میذارم روی 2، یعنی کارنت لول رو 2 باشه. اینم کپی کردم، اینم کپی کردم. حالا save current level. اوکی، الان برای ما سیو شد دیگه. میام داخل M2، اینم دونت میزنم، نمیخوام مینم سیو بشه، دونت میزنم. میام اینجا بکنم این یه ذره روی مین بود. بذارید دوباره من اینو بزنم، اینو کپی میکنم اینجا، اینو برگردونم. قبل که کپی کنید بچه ها اینو بذارید رو M2، میاریم اینجا، اینم میاریم اینجا، کپی میکنیم. دوباره این من دوباره بچه‌ها یک بار دیگه اینو کپی میکنم در واقع اینور. ناگهان اینو کپی میکنم اینجا، اینو میارم اینجا و لولمو میذارم روی M2. خب این فکر میکنم الان روی M2 نیست. خب بعد دوباره پاکش میکنم، اینو دوباره کپیش میکنم. نکنی اینو حتما روی M2 روی لولی که هست بذارید. حالا میرم سیوش میکنم، save current level و میرم داخل اینم don't میزنم. ببینید شد 4 تا. حالا برمیگردم رو پروژه خودم. دید چه اتفاقی افتاد؟ این مکعبی که من اینجا گذاشته بودم سیو نشد. چرا سیو نشد؟ چون گفتم فقط این لول رو برای من سیو کن. حالا بذارید دوباره یه بار دیگه نکنید. الان من رو لول مینم. خب از این من یه کپی میکنم میذارم اینجا. فکر کنید اسکیلش هم بزرگ میکنم اینجوری. خب حالا این میذارم روی M2، این توی M2 دیگه. از اینو مثلا همینجا، بذار اینو مثلا بیارم اینجا، اینم اسکیلش میکنم میبرم بالا اینجوری بشه. خب حالا میام اینجا سیو کارنت لول رو میزنم، این سیو شد. خب حالا از اینجا میخوام برم اینجا، اینم سیو نمیکنم مینمو. اینجا رو ببینید اومد اینجا. خب حالا برمیگردم رو مین. اون مکعبی که دراز کرده بودم دیدید؟ نکنید دیگه نیست. چرا نیست؟ چون من گفتم فقط این لول برای من سیو بشه و این لول برای من سیو کرد. حالا من اینا رو همه رو پاک میکنم، اینم پاک میکنم، اینم پاک میکنم، همه رو اینجوری. الان من سیو آل بزنم رو کل لولام سیو میشه. نکنید اینجا رو برای من سیو شد. یه دونه مون گویم که همون 4 تاست و اینجا هم که همونه. برای من الان کامل سیو شد. حالا بخوایم به عنوان مثال یه حجمی به کار اضافه بکنیم. اینجا الان اومدیم ما میخوایم مثلا این استوانه رو به کار اضافه بکنیم. الان برای ما اومد کجا؟ روی مین اومد. نکنید اینجا نیومده، اینجا هم نیومده، اومده رو لول اصلیمون. حالا اگه بخوایم این بره داخل لول مثلا M1 یا M2 باید چی کار بکنیم؟ اینجا اینو میزنیم روی M1، مثلا میخوام بریم تو M1. الان دوباره من اینو بیارم بذارم اینجا، فکر میکنم رفت تو M1. ببینید برای من کامل اینو در واقع اینجا نشون میده. حالا اینو میزنم رو M2، مثلا
یه مکعب میخوام بیارم. اینجا نکنید دوباره برای ما یه اخطار میده، میگه آقا میخواید بره اونجا، میگیم بله. انا که M2 رو من خاموش بکنم اینا میره میاد. حالا اینجا نکنید اینجا عکس سیو اومده دیگه، اینا رو همه رو میزنم سیوش میکنم. میرم حالا تو M2 اینو میزنم، نکنید اینهاش اینجاست، روی M1 اینجاست، روی اینم که هست دیگه، یعنی کل پروژمون اینجاست و برای ما اینجا نشون میده. اینو میذارم روی این لول بندی مثبت خیلی راحته، خیلی راحت میشه درکش کرد. یکم تمرین بکنید مشخص میشه کاملا به چه صورته. پس الان کل پروژه ما اینه، لول اصلیمون مینه، لولی که بازش میکنیم اینه، لولی که لولی که مثلا آبجکت هامونو گذاشتیم، اینا مثلا فکر کنید آبجکت مبلمانه گوشیم اینجا. لولی که مثلا مربوط به عنوان مثلا درختمون مثلا گوشیم اینجا. این برای ما اعمال میشه و همشون میاد. و بچه‌ها این الان توی پروژه خیلی سبکیه که به ما اینجوری داره نشون میده ها، یعنی همه چی راحت تکون میخوره. شما لندسکیپ بزرگ داشته باشید، این FPSی که اینجا دارید میاد پایین، میاد مثلا 5 2 تا 10 هم، مثلا 10 هم هست، حتی بعضی موقع 0 میشه، اصلا کلا پروژه بسته میشه میفته بیرون و دیگه نمیتونید مثلا پروژه رو کامل روش کار بکنید. پس سعی کنید این لول بندی رو حتما انجام بدید، همه چی رو نریزید داخل این لول مین، چون این لول خیلی مهمه. من پیشنهاد میکنم بچه اینجا هم میتونید از لولتون در واقع سیو بگیرید. مثلا تو لول 2 من کدوم بود؟ این دوتا بود. میگیم اینجا سیو کارنت از میزنیم، میگیم آقا M2 مثلا بشه MM2 مثلا بدونیم واسه اونه. نکنید الان بسته شد. بعضی موقع همچین حرکتایی آریل میزنه و میبنده. حالا خوب شد بسته، الان داشتیم در مورد بسته شدن صحبت میکردیم و الان پروژه کامل بسته شد چون یه دفعه گیر پاچ کرد کلا. تو پروژه‌تون بچه‌ها این پیش میاد، 100% واسه پروژه‌تون پیش میاد و حواستون باید باشه. الان هم میام این قسمت و پروژه رو دوباره بازش میکنم. نکنید الان پروژه رو ما سیو کرده بودیم، میگه سیو آل زده بودیم و سیو شده. ببینیم الان هستش یا نه. حالا خوب شد این پدید که مشخص بشه. نکنید کامل اینجا ما اینو داریم. حالا پروژه سنگین بشه، نکنید M2 هم برای ما سیو شده. ببینید اینهاش. حالا میتونیم مثلا اینو حذفش بکنیم. بجاش مثلا از این بیاریم. مثلا دوباره سیوش میکنیم، سیو آل و میایم داخل این پروژه. میذاریم روی این لول بندیمون. نکنید رفتش. میتونیم حالا دوباره اینو بیاریمش. نکنید الان این لولی که کپی کردیم ازش اینجا دیگه نیست. میتونیم بیایم ادش بکنیم. M2 نکنید اینهاش اینجا اومد. خیلی باحال شد. به همین راحتی بچه‌ها، اصلا چیز خیلی سختی نیست. فقط حواستون باشه بچه‌ها، این خیلی مهمه. این ستاره وقتی که بغلش هست یعنی که آقا سیو نکردی، سیوش بکن، این لول تو سیو بکن، یا اصلا بیایید سیو آل رو بزنید دیگه کامل همه‌شون سیو بشه دیگه، خیالتون راحت بشه که در واقع چیز دیگه ای نیستش. حالا این قسمته که اینجاها گفتم اینا دیگه توی پروژه در واقع میایم استفاده میکنیم بیشترش و ببینیم مثلا در واقع چجوری میتونیم حالا بهتر مدیریتش بکنیم. اینجا من خیلی ساده گفتم که همه متوجه بشن و بتونن ازش استفاده بکنن. مرسی از همتون، مرسی که تا آخر آموزش دیدید. تا جلسه بعد اول لایک کنید، کامنت بذارید و سابسکرایب بکنید و تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.